حالا دیگه باور کردی به جز تو شخص دیگه ای توی قلبم نیست؟ هی بگی نگی. عزیزم، قلب پسری که اسمش فریده فقط و فقط متعلق به توه. مطمئن نیستم. کجا رو باید امضا کنم؟ کجا رو امضا کنم که باور کنی قلبم مال توه؟ البته من امضام خوب نیست، انگوش میزنم. چه عجب ما صدای خندتون رو شنیدین؟ اون موقعی که عصبانی بودی خیلی ناراحت شده بودم. نمیدونستم وقتی اینقدر ازت دورم چطور باید قانعت کنم. قول بده دیگه هیچ وقت با اقلیما حرف نمیزنی. نباید اصلا اونو دور و برت ببینم. من خیال میکردم تو منو دوست داری، ولی امروز مطمئنم کردی که تو واقعا عاشق منی. انقدر تو رو دوست دارم که نمیتونم سایه کسی رو کنارت تحمل کنم. واقعا؟ اگه اینطوریه که زیر سایه دیوارم نباید بشینم. دلتنگتم فرید، زود برگرد دیگه. منم دلتنگتم عزیزم. مراقب خودت باش. خدا نگهدار. خدا نگهدار. آوید، برو ببین اقلیما کجاست. اگه هنوز حالش خوب نیست که ببریمش دکتر. از وقتی که از دانشگاه برگشته تو اتاقه و چیزی نخورده. برو ببین چشه. خب مامان، راستشو بخوای اقلیما از یه پسر خوشش اومده. شاید داره با اون حرف میزنه. چی داری میگی؟ اقلیما، آوید چی میگه؟ مامان خواهش میکنم منو ببر پیش جهان، تو رو خدا. اون پسر کیه؟ فرید، اسمش فریده. چرا گریه میکنی؟ مامان اگه نداشته باشمش میخوام بمیرم. لطفاً منو ببر پیش جهان، لطفاً ببرم اونجا. سلیم خانم، سلیم کجایی؟ آوید ببرش تو اتاقش. مامان بریم آبجی، بریم. مامان بریم. وقتی فرید نامزد کرده و تو اینو از خودش شنیدی، پس فراموشش کن دختر. چطوری فراموشش کنم؟ من اونو دوست دارم. اون مال تو نیست. داری وقت و احساساتتو حروم میکنی. اون با رضایت نامزد نکرده، مجبورش کردن این کارو بکنه. دختر، عشق به خاطر فشار یه نفر تبدیل به نفرت نمیشه. اقلیما خودت فکر کن. اگه اون پسر دوستت داشت چرا بلاکت کرده؟ باید پیام‌ها و تلفناتو جواب میداد، باهات حرف میزد. حتما سوء تفاهم شده. نه، برای تو سوء تفاهم شده، نه اون عشقش بوده. این چطور ممکنه؟ کسی که روز و شب به هم پیام میداده و عکساشو برام میفرستاده چطور ممکنه این کاراش بدون عشق بوده باشه؟ اون گولت زده و تو هم گولشو خوردی. سر عقل بیا اقلیما. تو خودت گفتی که فرید توی دانشگاه جلوی همه گفته که کیو میخواد. تو داری هنوزم فرید میکنی؟ این کارا به خاطر عشقه. من هیچ چیزی رو جز فرید نمیبینم. اینجور عشقی باعث رسواییت میشه. چرا؟ وقتی خودت سعی کردی برای سرمد سم بخوری، اون موقع به آبرومون اهمیت نمیدادی؟ سرمد شوهر منه، من باهاش رابطه دارم. منم با قلب فرید رابطه دارم، رابطه‌ای بیشتر از مال تو. تو اصلا سرمد رو دوست نداشتی، تو رابطه تو دوست داری. من فقط فرید رو دوست دارم، اون توی قلب منه. آخه اونم باید دوستت داشته باشه. اونم دوستم داره، حتی اگه اینو ندونه عاشقم میشه. اگه تو با کمک طلسما
به سرمد رسیدی، پس چرا من نتونم؟ اگه سرنوشت تو تغییر کرد چرا مال من نکنه؟ منم هر جور شده باید به فرید برسم. مهم نیست برای این هدف چی کار کنم. کاری میکنم فرید قسمت من بشه. خواهی دید به فرید میرسم. من اونو از درسا میگیرم.